شو استثنایی که داد بیاری کنی قیافت خوب آشخال این اول صبح چه داد بیاری کنی جند چه صافه اول صبح دار بیاد تو تا دست ما خلاصم سلام بفرمایید دست در نکنی عزیزی من زهر مارت خزانت میچشی که ما فیلم جنوبی استلام مرض را بزیرو و تو چی بیانه و تو چی خزانت میچشه اصلا این زنی چه صافه دی اول صبح داد بیاری کنی ما هنوز نه چای نه ناشتا صبحانه سینه خوردیم این اول صبح داد بیاری کنی دار بیاد که حق داره داد بیاد من اون یه خرکی تای چی خیلی سیس آدم میدی نه به فچی که دارمی بعد وقت میذاره چه صافه نه چی گناره سلام دردی کنی یه اول صبح داد بیاد نکن اگر نه طوری ایزنمه چه صدای سج بری هیچ غلط بیتری چطور نزنی ماذا چی ما حق دارم ضربات کنم تا تو و دست خلاص بود نیت میتونم ضربات ضربات کبرسی خود بشی قشنگ چویت راست که اول صبح چویت راست که بخیر چه چمونی داد بیاد چه سودی رسید داد بیاد چی کنی خب تناس چه خب تناس زنده کنم تو چی ما زنده کنم ما خب تناس زنده کنم ها نه چی درونی خاطر زنده کنم دوست ندارم اصلا دوست داشتم تو نه چه بخیر هر طور زنده کنی ای چی یا چی خب بدبخت بیچاره به خدا قسم میزنم تو نبینید ما چه چیزی کنم یا با پیتلاق یا با دوست داشته همین چیزی ای خیلی بخیر ای خیلی حداقل بری اول صبح چم آسایش داشتم یه چم بیرون بشینم من این چیرت جرما من طبیعت یه چم سیت کنم کوربردی اول صبح داد بیداد نکردی یه سران دردی که چه صافت هم نوشته بود دو بدبخت بیچاره برده چه صافت جا دو مخر صدای نست بوان نیه بنو سرام صدای نست بوان گفتم دست ترام بزن صدای نفرت نست دارم بوان هرچه اول صبح یا درگه الهی شش خدا نشوشی کنه دیگه داد بیداد کنی و سلمه ما بردنی حق دار حق دار تو برو بیرون چه نزدیک چه صافت نو چه صافت خطی واو برده چه صافت جان یه معلومه به چی خواه از بفهم شیطون یا تو بخاطر با چی و تا اگر داد بیداد نکنی متسایت دارم تا اگر بشینی قشنگ من ای تو داد بیداد نکنی کارها خط انجام بدی متسایت دارم من سیست نکته بزنم خب تنام چیزی زنده کنم تو چی ما زنده کنم خب وقتی بینی خط اینا ایسن زنده چی سخته برای پاره رو بو از این برای بودوی زندگی بکن بیا برو در چه صافت بلام کو اشکال برو چه صافت برو در تو مکتو تو کلام قصبتنی تو نمی‌ساری که وش رنگی وزیر بری دوینی تو خیلی مستعد کن خود نکرد که تای بزنی چه فلان زبون بی زمان نیست بدون پیت لاغم میزنی این من گوشت وار و اول صبح ما دار بیار که چه کنی اچ میدون ورده با شیطون برای چه راستم خیلی چی شیطون قربان دخت شیطونی تو همینی بدی ما هر روز دیر مزاج سوی ناشتا بخیریم سی این زن شیطون چه صافت نه ناشتامونه موقع خرید نه زورمونه موقع خرید نه شومونه همش به خاطر اینکه تو مزه دیمینی دار بیان کی همش به خاطر تنه برو بو از زیرا برو برو ده چه صافت برو ده دست بلندی خود که دست بلندی دست بلندی برو ده دوست نداره داخل ساده برس دست بلند نکن دست بلند برو ده چه صافت دست بلند نکستم بذار در بعد بر دست بلند نه چه دست بلند نکن همه داشتی تا من میزامه من مزم نه ها چه صافت لعنت داشتی بودی خفوق دی اول شو نیابو بودی میترسه باش نیابو خفوق برو آقا چه صافت باید داد بدی داد برو آقا باید چی ستا نشینو هرون نکه داری داری بشناسیتی روان روانی باید بزده باید یاسو باشی برو بعد چه صافت جان برو باید وارد صافت کدش میزنی باید
معتادم هر روز ایمانو بچشه بالا بچشه دومه. یه ولی صبح ایده تا شیطون دوباره دیتی جدی نمیدون تو خطی دوای ده برو صحبت کن گیرو تاشی دوی من روشن بکن ببالا تپسی پایمو تیاچی نشینی بزوالا سلام. صبح تراویح صبح من نکیت من صبح بعد وقتی کنی خاصه واسه پیاز بشه هر روز من چشی بالا. تیاچ زهر مرد تیاچ یکی نه چیز نشکنی بیا طلاق شو بو. میریشه به طلاق شو بو. یا زینت ملو ضعف کن. میخوام یه معتادیم هی چشمیارم بالا. ایگه نه خب ناشتم. نه طلاق شای نیخوابو گنا دارم میخوام یه دارم بریم طلاق شای بو میدیم شای چی در رفت چه خدا و تو نخوا. نخوا چه صافه. دیگه نه های هم بعد وقت هر چه روزو کتاب بزنی که نداره و میگو بدون طلاق را بازی برانه بود نه گو خره. بدون پی طلاق برن. نه پیدلاق بدمش ای خواهی میتونه زنده ای من عروض که تای بخرید گو خریش روز اول زنی سی نداری همیتونه همین دست بیاری برای بلش کن اصلا میخوای چی بره میخوام الان یه دست دارم منه بینید سا بینید سری دست بکن کاری دورتنه جهنمه. زنده من بخواسیشه. من همین توی کتش زنم بلش کن دفعه نه سیخون دفعه نه به توار دارم برمش بعد اینکه کتاب بخری یا اومه یه بنده خدای اومه سی بردش را بعد نمیخواد میخوا برچستن. خبری بالا سنه بیارمش. هم برمش میخوا بیاری. نشدی نداره چی روزی پی زنی طلاق شو نای میشه نای ولی برش کرو. خیلی نارو یه سال مایی تایش هر چی روز کتا چیزی زنی ما چی آسایش بزنم خمه کتا چیزی زنی همه چیه معتادم دارم. چه بکنه اینی نار دارم. نشد تا باید غیر بده نزنیده. حرف نده برا با باید باسی چشمی رو کشمه. آقا من همسایه دارم ای تو داد بیداد نک آبرو میرم ببر اینا به خودم از آبرود نره. ده تا زن فخم بشون هر چه بخوا. دوره نیست سازه بایمو دوره داد بیدادی که دوره دستمش کناره خود برای دوره تحالی که ورد بایمو ده چی سازی با اینو. روی کنه ده چه ده. خوش با هم نیست آدم سایه بدونی می یقه معتادم من تو به سر من نه چارو من تا ایرو. و نه سال زهر من اصلا میخوام یه داره برمش هر چی کنی بکن ببره ورش کرو. ورش کرو. ورش کرو. بابا برمی. هر چی روز هر زنی که نداری میریش ناله برمی. دیگه نه برمی بعدش دوی ما بکشه مجبوری. من دوی می دارم برم ایتسنو. بابا مای رخت تایست چند نگاه بابا. برش کن سه قیافش برمی اردار میبرم. همون دروی که نه چیگاه میره معتاد درو نچه هم خم تریاش خم نمی دور مردار میبرم. اصلا همه ارزش رو- دارم بعضا ایا یه داده این زمان تیار نداری بر برم. ایگه دوبار تا میخواد تو اره میباد بر قانونی میریش بده. خواهیگو ایگه میریش چندیه بش. اوسه دوار تا بوا. ایگه بچه ما چند اوستو ایسه هم دست مشکنه دور تا دنی خامری هم ندارم گلوم اگر نداری کلیت درا بفروش حقشه، همین زیر حقشه. تواسارو فخ ما بشو من هر شب بخور. نه من دوار ندارم بجور شنشی من اومد دوار تا ندارم ایرو. چه بلمه بکشش دوار میادارم برم مو دومه داری بری کاری گم. ها دوار با متلاق همون خدا الان که سوشلی دوار زنم میخواد تلاق شد من یاسر میل جبره جبره بعد بایم بابا نیایم بردی بابا دوار میخوام ول کن نیله نیایم نمی بابا. بابا چه صافه برو بعد اینه که تایم زمان ارزش بازم بعد نمی بابا. بعد دوار ما تاپسی بزنی تازی نشه. همون خاله لازم نمو چیزی که برو بال مختا هیچ که نیگو صافت آشقال. سه قیافه همین داشت دنیسی واسه تو دنیسی همین توی تو ساش داشتی دستش کنی. ما قصه می دستیم نه قصه دسته بشه دوار ما اذیت میکنی هر چی روزی دلم میخواد بزنه مازا خب من تو زندگی تو نکن. ایگون با هم نیست از نی دوستم نداره مستم باید زندگی کنم تو هنه دوست داری تو نداری. ایگه نیخامش اذیت میکنی دوار تا نیخام نیترم زندگی خوبی نداری بینی تو دوار تا زد خب میریش بده. ایگه ندارم بده بکشمش همین برا سنه با خود صحبت. بزه گوسنده بوریش. حالا ولش که بلش تو بلش نیکنم ما دوار میادارم برم خدا و تو نخوا. دوار میادارم برم خدا و تو نخوا. مو مدو اینا تاشو اینا رو شهر که ته خمزنی تو میردار می پو. یبره بابا مسا زدی. مستزنده کو زنده بعد وقت تو زنده آقا تنها راش مینه که دوره تا ورد بری داره بر نفت دیگه ها گوی خره تو سرش.
و نتیگه چیه؟ تا با خاطر میریه و طلاقی ایگی ندونستم و چیمون نهار برمش تا 10 سال دعوابون نهار برمش دوار تا با هونه خود شاید چیده اومه برده چی سی تو زندش بهتر بود تو تا میریش ندی اینه کمون ایگوشه ده تو خود داری میگه معتادی روزگار همه 36 یه معتاد حالیش نی بود وطنم. ولش کن کور بس مده اومم سرای زیروم که تاچ خردم ده نیترم وای بیشتر ایبام که تای بخرم تو همون نشستی پای تریا شد نه که تاچی خری نه یه ورته بزنی من تا پسی هی بیام سرای روز هی بیام سرش بزنم هم آزوقه چی خان بیان بمش هم دونه تای میخری یه چیای ارداری برشیر زن با میریش ندی همین آش کاسه نیترم بارم نه برو تاش کنم خب از اون پیش سیگار ما تریاش بیار تایی کنم ایگه نه دوار ما بکشی برای راستن من نیام متنه بیساره کنم ها دوار ما بکشی بهتر نارو جاید میخواد دوست نه دوار خانونه. نه ولش کن دوست نه دوار ما بکشه ما دوار نیاشتم چه بگه بکشش یا ماسای ویرسه بی اومد یا به همون چه که تاپسین همون نشستی ایسو اومد کشتش کشیگه با خدا تاپسین همین یک کتا چشیدن و تاسو دب میره بره همون تای خون واسه بازین ولش کن نه آره که نارت کن تا دوار مردم بود نیخواد دوره بوری نیخواد دوره بوری کم کنه برداشت چی پایین نبود نه دوره بوری فکر دیگه نه برمه مجبور برای کلیش داره چی کلیش درو باید هر کاری بکنی کلیش همدراری هر کاری کنی باید میریش بده اوس اگر همین دک تاج خو مرد اوس صورت بکنم اوس نابودی کنم زنده ایت نابودی کنم نابود دونیستی یه نه تا مطمئن نابودی. بود مطمئن بود آخر یه صدمه و شیزانو خاطرش دست بهش کنن یه صدمه و شیزانو زهنه پشیمونو بود همیشه چیان سر دوران بزنم ایگوی دور توردا بهونه تو ایگو ای برمش یه میره معتادی دارم ایگوی یه زن شیطونی حالا ده خود ای بینی من برداشتم آوردمش چیه نبورم میخوا اصلا طلاب میریه هیچی من نیخوا زهرا خانم خود آکلتری این میرت هم معتادی کار به یه نیاشته بود ای خود آکلتری دوت وردا و زور بو او رو زندگی خودمون انجام بدیم که با خدا قسم این زندگیش مثل یه مرج تیمو برام سیتی برام نه باو سیتی من نیرم از وای دست تجربه خبره تو زنده نه نیرم تو کوی بیا کو زنده صفه هی تا پس این بارون آیا رمضان هی ما بیام سرعت بزنم بیا ابراهیم تخم بعدا که کتاچت بزنی من نه واسه میزان زنده کا زنده کثافت آشغال این نزینته چطور هنیخه یه ننیخه نه یه همسر می نیستی همسر چیه؟ دوستش ندارم گو خردی دوستش نداری ساعت باید اومه باید دستش که اصلا دوبارهش کنمه بگش کن بیا برو ساعت باید اومه یا میگم بعد نه هزار نمیدوست دارم یا نه بامیده نه خوب دوست دارم رسنا وای ریخت الموتا واسه زندگی ليش كاب من دوست دارم خبري مش تاخو يبرد هاي تكني بلاش كو هيك تاجي زين هي موتا دي بلاش سي استراحة سي قيافات اینو بلش کن باش هم يتشانكم رباش بلش کن موتا بلاش كو اخي قوم موتا دي لا بيني اصاي بري مش تاخو تاخو مخو همو چك هم كاري كنو خم هي ما يارو خم بري بدي يارو هم خم دور مزعتي كنو رفتت النار زن خدا بزنه خطا من بزن دیونه یه طلاق نامیرش نداره برش کرو جو ني خان دل من ني تو خان خودونه من آدر بسن نارم دلو نی خواد ورن تاپسی کتای بخری تو معتادی هیچی حالی نی بود چی مهگونت هیچی حالی نی بوی تی بچایتنه بساز نید خواهی نی خامش یه ها برشی زنی که خام بچش سر تاوسش نابودش چه نابودش ایگوم یه وشی که خام بچت سر آقا من میره آبرو دارم این همسایه هر رو و میشینی آبرو نبرین تو و زینت یا دورتون شش چند که زیر با یا چندتر هدیه دمونه ما آبرومونه بولیم هر ای خیلی آبرود نره فرق ما بین شومنی بار دوره هر دیشه بخواه بار دوره تی اول صبح داد بیدایی که وش کنم بشین ساعت چه قشنگ زنده تنظامه یه خشش بای منی سازه تو دونید دم معتادم دستم خالیه مثلا سگ هی پاسا پاس کن کوریا که کسا. نه همش به خاطر این چیشات تا تربیتش نچید تاسکر یا هسو تاسکر شان هسو 10 بار میامیره تربیت کنم ایگون ولش که و ناش مره ایگه ما بابا بچه هچی من سخ کنم کام تو هچی من داشت بچه‌ش سخ کنی ها مزبوری بیا اینو بزنی همون بزنیش بهتره که بریم اشتخمو زن اگر یه هر دیشه بخواه چرا هم خب میکنه داوی دیگه بیدا دنی خامه دیگه همون بچم چند ده ورد لیسیا و بیگی نی خامه خب من میره. عدم دلش نی خامه ها بیا میره ودیو خب میریشه خانم زهرا تو چی بینی همش داد بیداده
شروری کلاس تربیت پدر مادره کلاس تربیت نه سر شاتای بعدی ای خدشه با خدا همش سر تربیت خشه من الان صبح میکنه و تا خطه تر مظلوم مجه تا و اینو شیطون تری شیطونی قیافه جند تو تشت شیطونی چه صافت آبرو دولت میکشی مزد تو باید دوست داشته بود رو بابینش رو با خمی بردم خمو خیلی جامی صبح سلامه این رو با دستت بزن بابا دستش کسا هی میره میشه چیز برا قرار زیر برین هستن تو ما دوار تا ورداری بری آمای بار نظر بس که بردم خم خیلی بزنیش سه قیافه جردش فهمو من دوار ما برو انو تو میگویز یه شیطونی خطا مظلومه درا چه صافت واسه سیدنش آقا باشه تیه زن مهربون تیه زن با خدا دوار تا وردار بوه خب میبرمش نه یه قولی کنی ببره چی خیلی میامه واسه خیلی دا زنده کنه بلش کن میخوام برم تمام نون رخت تکنم اصلا یه هر چیزی بگم ببره من ندیدی میخوابیم نه بمیری بیام نیایم من اصلا من میخوا بیا به خدا قسم اگر گرفتم تا هرچی برد من موزتی زنم تمام نه بسته کور چه دوری که برسی دورش نیسوسی تمام آدم نیستی زن تا اصلا زنی سرت ایبو باید مریش بده خب من 10 بار با بره دادگاه مریش قانونی بده اوسی ما دورمونه ای بری کامل نوه پاسگان او میرو وجگه بسمه چه یه دوا اشتری واس یعنی تنایتی میره نه آنم به چاش کنم من بعد سه زندگیش بکو اصلا من زندگی دار تا خامریه بری او جهنمش تو تازه نسی مثل چینی ترم و زور آقا تریده میرن یه ده بسونم آش بگو دوستون داشته بود با بساز تیش داد بیاری چی نمو بلش بابا، کن چه صحبت؟ بلش کن بابا. بالا میچشی هی بری بدری ما هی بزنی برو مصادره برو من زهر مار رات نایه هو برمینت اونه چه بدن میخواه همه زبرن اون اخمونه اخمونه برمینت یه چهار من دم تو می چه صافت آشغال تاشی دوارتون مشخص کنین یا بید میشه میره هیک تا دست مخله یا شش چمپ که زیر بریدش هر رو ما پایلم دردی کنید نونم چطوری خمو من بالا دا خواهشون تریاش رو بچشم خبر مجا تریاش چه بید؟ دور من ایتن آزاده بکنه تریاسی سنتنه تریاتی یانی چشیری و حال روزگار نیستی زن چی دوار بشینه آده؟ همون چی خیلی بیاد تیا چون من ندم دور خمی خری بابا خود بفهمون چی کارم نداشته بود دوستون داشته وقتی تلفن بری اگر تو روز اول بار قول بچردی چه اوسه هم اوسه چی سرویس ما آوردم اینجا تو قول بچردی من کار وشی چیدم چی میریش هم بداره تا قول نچردی دوی حال روزگار تا پسین دم بزنی چندی زوم داری و بعد ما رای گیری چدی او والیبال خوب خدا باید بسازه ایگون خان بوره مش ما حقیقتش او ما بوره مش ما میری هیس دعوا بکنی میخوابی خنی خوابیوریش دواره مدل میسوسه میخوابی خب برای خوش بگو دوستون داشته بود با هم بسازه رو سر باش گفتم گوشش میرم خدیجه باو تا میریت نده اگر تو میرو من اصلا خمید کشم بس اصلا مواسشی اصلا هر فالی نیه بود بکشا بور برم در هرچه دشی سوسوسی دوارش هرچه زوش فدا کنی سی دوارش عمر این دور تمه اصلا اونو با قرآن مزیم محمد نه صار تیتواسامه یه زد دل سیمی نیست کم داری تو کم داری ای برم شونم همین محلی طلاق شای بوم ده دادگاه پاسدار نیکشه طلاق شای بوم محلی ایره ای خاممو یه هم مریش خام ندیگه نه آرام بمه ولش کن من هستی سوی خواهی کاری کنم ورده خدا من بتزی بتزی خدا من بتردد زی لیکن کرپا بعضی چی دور من بکشی جو دوست نه دور من کتای بزنی دوست ندارم هی چه کنی میخواب داری تو معتادی اصلا دو کوبره من دور من برام تیخو روزی بلش کی اون برازی نیایم نیایم برازی بلش کن تو نکشتم که بلش کی اون کن نیایم ده مرد با این حقی خجالت بکن دور اصلا خرد خجالت میخوابی. نمیشه هر بچه مردمه با هم بزنی حق داره که هم بزنی با اون خشی که اصلا ایگون میار دور من ساز نیدو اینا داره یا نیایم یه معتاد ابنه بلا هست یار یکیشمش برای من دوست نمیام ولی ما خواست زندگی لا ندارم بلش کی کن لا که نه مقصد لا، کنی لا، حتی لا. بس ده دوست ما داری بلا نیدو مرد اون نیایم مرد هی معتاد یه بلا هست یار رسنا بلش کن قیافت رسنا بلش کن خجالت میکشی مردش داد بلش کی کن بدش کو بابا دور میخوام برو لا
برش بابا کن. بقاعد برش کن. بابا برش کن. وای قیافه نیخا ابرد برش کن. نیخا دور من نیخا واسه آی من برام کریده برش کن. بابا میخوای نبود. بابا من خبری. برش که معتاده بسی مو خود معتاده بود دایم که دایم مزن وای بس زنده. سیله یو این زده دو چش خوزه دستش کنی. مگه سبی نخواد دستی بشکنم همینه که تچی جا دور مزه دار بردار نوردم برو باش من دور مردارم برو برش کن. بابا نه همه چی دست برو باش همه قرآن میرم به قرآن اگر آوردش یار تشکیل. او تاش وقت. والا یارمش من روام. یا برای آوردی تشکیل. یا برای دا برش کن. یا برای برش کن. میخوام بیاریش. میرم اونمو. اگر آوردی سر تنی میبرم. بینید جان. آی نقص یا روز خو بعد گفتم. یا روز خو که هرچه دلی سی دوشی سوست دلی میسوست بعد وقت خو بعد وقت خود براتریای تا بچه من چی معتاده پدرو میکنی گواهی میره معتاده بعد دوار مگنا نار بیا های جریمه های خزانت بچشی خزانت بچشی معتاده بعد وقت بیچاره معتاد باید گناهی چه خراب باشه معتاد چه بعد تو زنده ای نبی بعد وقت ای بینی ده مجری ده مجری مو من بخوا مو من تنبور دلون سیستو ده ته میه هیگه بودوی نه چه بود معتاده دیت خون چه مجری میه زاده لیسی می نسوسی معتاد چی حالیش نی بو اصلا هم بوره خمه اصلا در فرجون نیستو آنم چه هم موادی چشی هیچی حالیش نی بویه یعنی مبلای ایسان گون خمه خواب بکشه صفحه ذکر من در هر روز تنی که تچی خرم تایم بدبختی میچشم ذکرم هیچی حالیش نی بو تو نخواب بجری نخواب ناراد مو بلش کن یه معتاد بدبختیه تا هم دیر زنده ای تا بکن هیچ حرفشو مزن ورشو مزن دک نخواه کتا چه کتا اگر تا باشو خوبو کتا چه میزن اصلا بعضا بوته با کارش ندارم بعضا بوته مستواس میزان زندگی کنم نواسم چه من فیدی سیمونه هر کتاش بخرم برش اومده تا کتا چت بزنه اگر فرمون ادبو فرموشونو بوه هیچی من ازیاد مکه اصلا ولش کو ده زن سیده قسمت بچه ای زنه بسونو بره به دوست نام بچه من یه ثانیه آسانش داشت من هاشی منو بکشم دیگه برای نوچرش کن همین زنده خطا که بخیر میخواب ریته هیچ نواد بکنی برش مزن هرچه بود زنی چی مردم 3 تا 4 تا دارن حالا یه دتای هم یک گنجیه گناه داره ولش کن نواسم من زندگی کنم چه زندگیم خوبی هستی واسه من شامه دوستم داشته و پیت نخمه بره دیگه نه آرام برم من همیشه چه نه آرام برم دلم 300 تا موارد بوتر داشتم گم بیاد برم امپراتور خطی بینی چه گناه داره مرد اذیتش مکنه همه امیدم بگه گناه داره تو بینی بهش معتاد هیچی حالیش نیبوشه اصلا یه دور چیه یکی بل تا کتا چش بزنه من مادرشم دلم سیشی سوسه ولی یه تیه زن شیطونیه به خودم کار ندارم من اصلا هیچی همش منیم بگم ورداشت بره تاستا همه امید بگه گناه داره دایی چشم کن میخواب بجیری بیاده تمام رفته امید من بیچار شکل نه بلیش میخواد بگه میتونی زندگی کن هر روز میخوابه تا مخون حالیش کنم میخوابه میتونی مثل هر روز زندگی کنم دیگه دوستم داشته و پیت نخمه بچه از اینجا بره دیدم که داشتی هلا بخرم صافت جیاد بیورزه امید یه هم گناه داره بهش معتاده هیچی حالیش نیبود که اصلا میگمسه خود و چشم خود ریت و خمچه گه اگر اوردیش هم 3 تا اینا برام یک چی سی دور خوی دلش نیسوسه بدون دلش هیچ تا نیسوسه هم ده اذیتش مکن هم گناه دار حقش بره تیه نه ایخی هنه نیخی اگر برزه توش مزم گناه دار کدوه تو با خدا مقصری کوی آقای پیاتور خیلی نه ای اول صبح ما حالا تا حالا چایی من نخردم صبحونه من نخردم این دوره طبعی اول صبح داد بیاد که نه هرچه چی کن زن ساکت و دیگه نمیخوام زندت نابود حالا مدونم تسقی دوارمه من حقی دارم تسقی دوارمه باقی خوبی نداره چه بردارم بورمش
خدا وکیلی ده گناه داره اذیتش مکن حقش بره همین الان حکیمه چه ایرین ناراحتش نیکنی ای خیش هم گناه داره داغ دشیره حالا یه صحبتی که تگذش بکن حسی یه سجی اصلا یه سجی دمونته میگه زن یا چاره ندارم به خدا میره معتاد دارم ایگه اگر اوردیش به خدا قسم ست اینای برم ده خود قطعش میدی آقای پراتور تو اینجا شاهدی تا وقتی خدیجه سرسلا نکنه من که تشیزنم نه بخدا مقصری ماشی گیرم همین الان برای گیرم ورش مزن کار حکیمه نداشته بود ولش بکن مردم همه دوزنی چی یه هم قسمت بی یه هم نسط بسونه هیچی من حالیش نی بود اصلا من همو بوش رفتار همو بوش دار همه چه گناه دارم من هم یاد روزی سرشی زنم دونو چه بو ارزشی دار نداره هم یه اساسی آرای دمش گناه داره معتاد ها تم برای خدا اذیتش مکه گناه دار همیتو شد ناراحتی ما تی بیشتر ناراحتم که من نیترم باش زندگی کنم کوری حامله کوری خواهی کاری کنی چه بچه ایمان از بین بوری کور نو قبلا نیستو شد تو دوارد بچه ایمان بین بردی ختم مقصری ختم شریش ظلمی من هم یه اشتباهی کردم من هم پشیمونم تو رام گوش دورم گرفتم یه اشتباهی کردم حالا ده هیچ چاره نداری باوشی اگر مریشه بده پیتلاقش بده دلم میگه خواب یادومه ولی مریشه نداره نانی خوام بیا الان دیگو اشتباه کردی الان چی بچه‌مون از بین بردی گو اشتباه کردی این اشتباه کردن هیچی دیگه منش نیست فقط یه صحبتی کنی را مقصر بی چه بچه‌مون از بین برد من نمی‌دونستم که بچه تنی خواب از بین بره فقط یه داروی برو و من گفتم بیا من نمی‌دونستم که اصلا خواب بشه بچه تو دیگه قبلا اصلا یادم میاد کاری که او بیو یادم میارش حالا متکنه دارم حالا تو میرد یه معتاد یه چی گفت تا وقتی تریایی که بچشه اعصابش از جای خوش همین دست دورت بجه بره با خدا قسم نکشه با خدا قسم سلم اینی برم اصلا شوچ تیچه خویی ممنون دستانت عزیزی ممنون مثلا شوچ اصلا بتونی زلمشی رو یعنی 10 بار مخواه ریسوم سیدشی کنم چه نوریسه بکشم تا یکی اصلا و جیریش نیا پیل ناره خیلی اذیتی کنی هم ده گذشت بکن هم رم بکن هم زینت حق بده طلاق شد نداری اگر ترسی مریش زور کنی طلاق شد بده تا همه بردارم برمی حالا چه حالا نداری بدیش ولش که گناه دار خدا نیز بعد پشیمون مکنی همون سه چه عمر ری هچی منسری حقش بده داغ دلشیر زور شیایی همینطور که بچه ما از بین بردین این دست من شکستین به جای دیش به جای همون میدیش برته دونی همون بچه ما چه کشید چقدر دیه بابی چقدر ظلم داشت حالا هیچ دست من ایریش کنوری به جای میدیش دیش باید دونی بودی خب باوش هیچی حالیش نبویه باوش هیچی حالیش نبویه اصلا خریده بلت همون ایور بزنی ولش کنی بلت همون ایور بزنه تا ولش قاست ولش کنی بحث سرصداش نیستو بحث داد بیدادش نیستو هی خواه یه بزمنه هی خواه صدمه وی بزنه کورت دوارت نیش نوسی تو با دوارت پیش نوسی خب ما باوش گون تاسکی دوارمه خب هنزه فقط نیست تالی ولی سار موضوع آوردمش میخوام رفت تلای بچشم امی حرفی چه دوری به میزنی برو و دوره بزن چه بگه صحبت نکنی با کاری باش نه داد بیاد نکنه همون سارش نشسته نه کاری باش نه نیتی نه آزوقه خم دارم بخرم نه آزوقه دارم شو درمم و خدا همون یعنی یه تیچه چه بخواه بیاره من و نه سار یعنی چه بهوش نفهمه بی ایارم ایده مشیگون بخرش حالا تو تأذیتش مکو تا اون براه رانیوتی بکنو هم گناه داره زنته دلت یه همو چی گو هر رم نداشت رم داشته بود دلت سیش بسوسه حال روزگاری ما نبینی شخصی با سه صحبتی کنی تو بیرش کن برای یا مثلا من گوش چه صافتش میرم دیده بوتی تنه که بیرش کن و ناشو میو اگر خیلی زندگی تکیلی همون زندگی تکیلی بخواه ورد بایی اگه دست مشکنی اگه به سمه چندی انو چه چی مداری هرونای چی اون مقصره خب برای نای امید کار چی من نداشته بود اصلا زرفیه بیا نای ما الان این تو خطر از مردم جریه و در کنی گوشش بگو اصلا و نای زینن مرا که بسه داره اگر ها داره فریاد کنی بیا باید از سیسه داد فریاد کنه هستن و چه حقی داد فریاد کنه چی هنده چه ساعته الان حال مرتو خدم مردم جرافتی دوباره یه و در گوی برای نای امید مدیه نیترم باید زندگی کنم خجالت بکش ایگه من میپرم با برا و نه هچی میگم هچی حامله مرا و نه هچی خب چه حقی داد بیداد کنه من دست من نشکنم من بچه‌مون از بین نبو
من داد بیداد هر روز سرمون نیکنه من کاری نشه چه حتی نیترم برسه یک کاری آزوقه من حداقل بیارم من بس ایران من میره تا بهتر و بیرمه یعنی من معتاد بوم بهتره تا این زندگی نتونه داشته حالا تو نه زومه کنی ورش نه چفتی کنی و پاش نه کیلو کنی و سرش نه آزوقه یا بریش بخری حالا حقش صحبت کنه زورش یا من هم بوم هم زورم میایی آخه داد بیداد کنه سر صلاح کنه ولی صدمه و من نزنه صدمه وی بچه نزنه و سخمه کشان خطا بکش برد آخه صدمش مرسونه خود دوست داشته بود با هم بسا هر دشه بخوام اگر یوم من باید صحبت چه من اصلا خیلی هم همیشه کشمش این مظلوم بوزی نوو این چهره غمگین من وجه دو تا راه بیشتر نداری یا دست دوارت همین الان بجه برشونه خود او ته خود زندگی کنه یا هم بر تیم واسی که بدترین بلان از سرش برو خب بلا سرش میا هر دشه بخواد ساگر بلا سرش یوی اگر تا هر دشه بخوای ولش کن جان تو مستقبل آساجده بود اگر تا هر دشه بخوای ور نمیزنه هر دشه بخواد ساگر ورد بزنه هر دشه دوست داشته بود من حقش دیدم اگر دوستش داشتی حق اگر اومد تا صحبتی کنه ورتی زنه مخوام اصلا باشم بکشم تو چشم برم آخه دوست داشتنی چه داره من چه کنم سیه تا دوستش داشته من چه دارم که انجام بدم سیش که بفهمه دوستش دارم خب هر دشه بلمونم یه اتاق ته دوست یه شیطونه یه هیچی معتبر نیست و چه بیلو بیامیو فقط بدبخت خشتنا نکنی من او تاره تا بارون زنه او عیار پر تارش در پیجش نیست اوسی گو بریزنه خدا نپشیمونی کنی امید من کاری هم ندارم تو دونه چی میزا واسه سه چما با تای ضرر دام 100% ندونی چی بلا واسه شو خود ببین. حسی ببین دیگه چه ببین دیگه بخوا با نیست بلش کو چه؟ بلش کو صفا چیده بلش کو زانت بچش باوش ریتن و شکنه تریتن شکنی که نداره وردش کش بجری قیافه جنده نکبت دنیا خدا بدبخت آشخانه چه صفت جان بلش کو مثلا هی زوندار هی بایت و هی پرپید بکنه اما باشی دوستم داشته و پیتلاق نبره من آقا دم قصری من دوار مرانیوتی چردم بیام میخواه نه چی میبیا ایسه که هلای بود دوستش نیارم مجبور هی ورد بزن ار ترسی مریش زور که بدی انا ترسی همی کاه همی آش همی کاسه چه بکنه هیچ دست مساخته نی بچ ببره اون بشی تا من براسه اون زندگی ببره او بعد انا لا رئیس انا ما هم نکشه متوجه بترم هر روز اسم کتاب بخرم تا اگر مریش زور چه او دا انا که هم حتی همی آش همی کاسه بتا هی ورد بزن چه بکنه هیچ دست مساخته نی ده بارین رانیوتی کنم ایگم و ناش مره ایگی نه همی با همی یک کتچش بزنم خب بخواش تا صدا کتچ زنه میخش هم میره شبه تاردام برا ماشی که بخاطر بچه سفت آقا چه صحبتی دنسی بچه زفت کنی خمیس آن نه یار بخیر اوس بچه چه خواهد زفت چیده نه تایمی بچه چه ایسی تر زفت کنه چه صحبتی جن بدبخت شد نیتم هر روز اسم کتاب بخرم من چیز زر بس کنم یا دوستم داشته بود یا پیتلاق برام زیر با واسه یه معتاد هیچی سرش نیه بود فرموت بکنونده من همی در روز یه بانی مسئله نیزیرم آن رو هم وقت سمنای بود دیدم گناه داره هیچی روز اذیتشی کنی بیا تا برین ورداریم بیاریمش اصلا هیچی حالیش نیه و زور چشیر موردمش من نگه اصلا ورجش رانی بگوید چی حالیش بود نیبود چی که من مواده چشی ترى فيلم از چی جری تو را بزیر برا چه صفحه را بزیر برا عاشقا بلیش که بیاید بشی ما صحبت کنیم فیلم از چی جری نمیارزه من بدبخت افراد خودی بینی گناه داره لا مو چه که تیاتی کمچش که تاهیتی نری کمچش که نه بخدا داشته بار که بچه میگی ما تنشناسه چه صفحه را بزیر برا اصلا خداله نیچشی ما دایزا واسم هیچ من ازت کنم آخر کاری کنه مجبوریم یا دوستم داره یا پیتلاق همون روز اول بار گوشم نگرفتی چو بردارم بورمه کسی ده اذیت بکنه به او هم ایره مواده بچشی موت بترم با خدا زنده ای موت بتره مت بکنم صد
رسمی های زنیان چه بکنم دیگه من ناشده مره اذیتشو مکن همین رو زندگی تا بکن اگر در نیتنی هم زندگی تکنی و ناشو مره همین بگی بش خم تینا ما چی هم میتای هو چی من تو نشستم و کشی خوبی زندگی نکنم تو خم تینا داخل ساده واسه تو کنم پێگە زالێمە تێڕە ئەی تارسۆن بەیشی ئێستا دەمەوێت هەچمە بزەێت خاصه که احتمال اصلا من نار وزم استابیرم ماساژ داشته بود بخشی خوبی بتش دنیا بی ما سیمینو چیزی زیاد نشی احتمال ناره من بیچارش زنده شه سک میت بلا ها زرا خانوم وقتی که ایبینی اومدن ایشا ایرو بیفایده اومدن تو میرد ایره بیفایده فقط یه دادی بیدادی کنی ایور جردین دیگه خواهش تو کنم ایره میین من نام داد بیدار کنم دیگه خواهش به تکنو پات ایره منه تو که اومدن تو ایرو هیچ نفیسی ما نرسونه هیچ کاری که میتونی انجام بدی فقط یه ایره داد بیدادی کنی خواهش به تکنم دیگه خط این میرد پات ایره منی من الان همسایه دارم میتونم هر روزی باشه تا داد بیداد کنم همه خواهم اصلا یه چی بیار بهم دوره و سرش بزنم میامی اصلا تو کازو غیر دیم ها بس درفش میسه نه من اصلا خواهم یه مامو چیگی روزی یه چی بیار و آزوقه به همه دوره هم بخیره همه همو ویر داری مخنه همه رتب بزنم ولی همه موار دارم بریم خزالت بچه وستان برم در همه برم بزنم بی خزا نه ران بوگرد نه روزی یا سرت بزنم بود دیشه من بس بودم واش بی خزا سلام بناش ما هذا مرة أزيد تتكني بها أولو بام بها أنا منا متسوهي كنا بام هو زاجري ستو بناش مرة ليش آیا مثلا چه کاری انجام برم میتونی زندگی کنم میتونم روز رو بس زندگی کنم من حق دارم زندگی کنم نه زندگی چنم را بزنی برای فیلمج تا سباری نه و بیرون بعد مستندم فیلمجم اون زرا خانم با میرش کنن بیفایده فقط هر روز یا اینو داده بیدادی کنه وقتی چی بینی هیچی به کارش هیچی دستشو برمیاد به چی بریسین یا نیست هیچی آقا امید من فردا میخوام برم شهر هرچی لازم داشتی به خودم بوی تا بیارم برات آزوقه هیچی که لازم ندارم ولی آزوقه داریم ولی اگه لطف کنی یه مقدار دیگر واسه سج بیاری اینجا هیچی نیست چه بخوری فقط جزک بیارم برای سج آره فقط چند تا دیگر واسه سج بیاری چه بخوری باش دست در نگی خیلی ممنون. عزیزی آزوقه چی گفتی ما الان کنسر بادنزون داریم تخم مرغ داریم گوزه داریم این چیزا رو داریم آره دست در عزیز اما شد تو چه برام آوردی واقعا لطفی کنی دست در وظیفه من هیچ میزم ولی یه صابونه برم تا بخیر تخم مرغ خیلی خارج کن
انگار دیگه صدا نمیاد. مگه زهرا خانم رفت؟ بله رفت. ها؟ بله. گفتم دیگه صدا داد بیاد نیست. باید سکنون ده استو زنده کنون باید باید معتاده در تجربه اصلا نیست رامستا بریم ماساژ داشته بود بدبخت شد اینه بیت ساره که چه صافت یه تو نشستی داخل تو همیزا نشستی بودان ناراحت ها اینه من زدی بتیگم هرچی ما صاف چه من نهار بیا دست خلاص باید ساید زدی حقا باید کنم چه صافت باید دست رو بتیگم نباید سر باید زدی باید بگیرم یه خام برم از دورو نه هم دوست نام برم زدی تیرم به برانه باید برانه بود یا کاری که دست خلاص رو تا برم پیتی لحظه برم زیر من باید صابونه زهر موری بخرم. اینو خردی من میتونم هر روز هر رو 10 پیس کوتاه بخرم میتونم تا چه میتونم سربات زنده کنم من بخرم ها من حق دارم زنده دار بیدار کنم حق دارم زنده من نابود شدی من بدبخت شدی یه سرم دردی که نه یه دبارو تیگم ساعت چه دازده خواهم یه صابونه بخرم دیگه برانو بشیده نیترم داد بیدار کنم باز نشینی برو نشینم بیتارتی کنم چه صافت من نخرم شده هر روز کتاش میزنی و دوست دارم مثلا کتایی بخرم بستا باید زنده کنم همین آشه میکاسه هر تو دوست داری هر تو ندوست داشته بود زنده بهتری هم بود چه صافت کنم با خدا هرچی من نابوری کنم این کلام مقصر هرچی میه چی منه اجا البته سخت کنم قوس ایفن فقط بدت او بس بس با خدا قسم بیچاره شکل نه تو دوستم داری نه احترام میبینی نه احترام و داری بامینی تو خود نه واضح دونوش بام بدون پیتلاق نیده برامو رو چه صافت دیگه بیچاره کنم من دیگه خواهد راحت زنده ای مکنم من دوست دارم منو زنده ای مکنم نه زنده ای تنو واسه باید زنی مرونه زنده ای کنی زنی مرونه چی کنسی سیکو بفرم ممنون. یه لغم دست نکن. سیکو با خدا قسم اگر بیشتر عصبانی و بیرون اگر بلال از سرمون بیشتر کتک خردم بچه‌شی من سر اینم با 100,000 بابت گفت بیا یک کاری کن خود یک کاری تری انجام شه دستم خلاصه بود یا دوستم داشته بود یا دستم خلاصه بود ترا فیلم چی تو چه صافه فیلم چی را بزیر عاشقم را بزیر بدبخت 100,000 بابت گفت فیلم جی زنده ما همینه هر روز زنه بسه یا عاشقانی چه نیفهمی زهر ما مرض تا اشتها نور می لغم نونی بخیری دستی زن اتمنى بخي سيس مرز غلطي خالي نش يا داسي بخي اترام بني من دوست داشته بو بلا اساس نياي زنت بهتر يا بو برا در نيره مده برا در نشاس با زن مالي زندگی خفا بو برا خفا بو چه صافت همین تو چی دوست داری من دوست داشته بو برا در عاشقا برا بیام فکر تو
مریضه سی قیافه خود که بد نه سوال روزی داری کن بعد گفتم نیترم میتونی زندگی کنم نیترم باید زندگی با خدا قسم پشیمونیم این برای چه سمیاری پشیمونیم نشستی باید زن معلوله زندگی کنیم من زن معلول چه داره اچه میبینی زندگی ما نخوبه حتی بسه دوست داری رای وزیر رای ما امید هر روز میتونی ضربت سیگی دا پیتلاق منال همیشه میتونن بهشت تا بچن برزیرو بعد وقت بیچاره چیزی رو نفهمی من نیتونم باید یه معلول زندگی کنم نیتونم سری ضربت کنم معلول نه ماشاءالله ایسا عامله ایه حتی بسه دوست داره رای وزیر رای ما 10 بار تکان فیلم مجی بمو آخه کتاش مخوای فیلم مجی چه صافت با سری دار گیرد که دادت اعتراف و خواه قسم میسه بتر تشکیلم یعنی اون سیدهش از راستاش دوشه بود ایسه اصلا در این آساش دوشه بود خود دوری چه باید ما معتاد اصلا نیلی برم رو بدون پیتلاق نیلی برم خود دوستم داشته بود بخوام خزالت بچر یه زره انسانی اصلا نیه بود سیکن گینا من گوشت رو برای بود چه تو تی زمان تیم آساش نروی تی زمان تیم آساش نروی چه صافه نه چیو دوای تو وای من سلام مکرسه خفه بود چه صافه خفه بود هر تیم آساش نروی سیکن حتی خیلی صابونه بخیر برسه در سری خیلیش تو باید سه حقی من دوست نروی تا کلام بخواد یه بچه من دوست نروی او بچه دی درسی زف کنین ها تا چی میشه کمیه نه تا لای امی باید چی نهش بخریم خجالت بچش منم آخر زنده خیلی سکنیم آخر زنده خیلی سکنیم ما هر روز همیشه نظر بسی کنم تا زمان چی بمیگی این خیلی بخیر این خیلی مخیر نه با اون رایت براو نه با اون نه من خودم میخوابرم حقت همینش همیشه زرد بچشی حقت فقط همین چه در هیچی من گوشم میاد تا خود نه بس نیست بخیر قیمت بیجا تو خود خجالت میکشی اصلا با خدا غذابون یه سانه تیزان نیست یه تنه حرف تیزانم بی احترامی کنم ببین من چه صافت نیرم تو با اون میزده کم دلم خواستن یه ذره کتاش بخرم میفهمی چی نه خودش با اون رانی رازی برم دلش نخوابرم مزاحم دوستم داشته بود برو بازی برا با خدا قسم کتا چیزی دارم پاوسو چه بینی برو بازی برا چه صافه خجالت بچش میته که ما چه چیکی اصلا من از عقل هم سرش انسان هستش یا وجود که ما چه شکی بدوت و ما همه چی میره منه و ما چی ها برو بازی برا چه صافه و ما چی خجالت بچش حرف نزنی سر خجالت بچش چیرو ما دوست ندارم یه سانه بری هی فیلم بجر من دوست دارم قیافت ببینی خجالت نکشی هر روز ما ضربست هر روز کار ما واسه باید زن معلولی زده معلولی که نیت یه چیلم صحبت کنی
دیگه چه صافی سی مزامنی ایزامنا دوست دارم تو چه قضا خرام سی مزامنی حق دارم چه حقی داری چه صافی مزامنی چه صافی خدا که من زنی مستر مو ها تو اون خری بعدش چه صافت خود گل خرید سر صافی بیرون ولی نه و کیفه چی زنی مستر مو بعد بزنیم تا خرس بیاوری چی چری مثلا تو یه خجالت نیچشی چه صافت بابت دیگه اون دستم خلاص بود چه نیفهمی تو دارن چه سراره میتی تو خیلی زندگی کنی دست کنم به خاطر یه بچه اصلا تو خود بگوی ترسی بچه رو زفت کنی ها این ترسی برامر زاره ده من دوید صبح تا حالا هی بزنیم که نیچی من هی دیگه دال بیدال نکن من دیگه دال بیدال نکن بودم زاره ده وقت دنگو چه صافت چی کاره می نداشته بود وقت دنگو خب من کاری باند دارم بره دوستم داشته بود واسه میره خب ترسی کنی میرو یا برا در سالم برا در چه صافت دیگه دی میخواد قیافش رو ببینم خودی زمان آساشت منه همین تا چه هیچ زنده من خوبی باید گفتم سرده بیا دوستم داشته بود تا راحت باید او زنده احتمال همینه که ایشو داخل گفتی که فردا دیگه میخوای بری شهر درست بله حالا اگه یه وقت چیزی لازم داشتم بهت تماس میگیرم گوشی چه دارم بله بله فقط این واسه سج جلو یادم نره چشم و تو چی؟ این جای منه